شتر سواری دلا دلا قانون حاکم بر رفتار آخوندها در خیلی از زمینه هاست. حاصل چندین جای خوری و مفخوری آخوندی دیگه. یعنی سر هر دوراهی تصمیم که بهشون بگن اینو میخوای یا اون رو، معمولا جواب آخوندها اینه که هم اینو همونو. به یکی از نمونه هاش لطفاً توجه کنیم با در نظر داشتن اینکه این همون رژیم کثیفیه که گشت ارشاد داره و ملت رو به جرم بدحجابی دستگیر میکنه. سومین جشنواره بین‌المللی مد و لباس فجر در حال به روزهای پایانی نزدیک میشه که فقط اسم بین‌المللی بودن رو یدک کشید. اینجا نمایشگاهه. این قرار نیست این لباس‌ها رو همه بپوشن توی خیابون برن. خیلی‌ها میان انتقاد میکنن. میگن که این چی، این اسلامیه، اینو بپوشه تو خیابون، کی بپوشه تو خیابون را بره؟ طبق روال معمول خودشون یا ظاهراً به خاطر اینکه همین مشکل پیش نیاد که کی میخواد این لباسا رو بپوشه، مشتری‌ها اغلب مرد هستن. حالا امسال اومدن زرنگی کنن، آخوندها رو همینجوری کامل ول نکردن جلو دوربین. ما چیزی از مد ندیدیم. تنوع بدن یه برای آقایون، لباساش هم جنساش با کیفیت تر باشه. و برای خانم ها نخستین نمایشگاه دائم مد و لباس کشور در تهران افتتاح شد. طراحان، تولید کنندگان و فروشندگان پوشاک اسلامی بانوان از امروز یک نمایشگاه ثابت پیدا کردند. کارگروه ساماندهی مد و لباس وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی از سال 89 تا کنون 4 نمایشگاه مرتبط برگزار کرده است. ما امسال موضوع جشنواره‌مون موضوع پوشاک بهاره بانوان، لباس اجتماع هستش در 3 حوزه: چادر، مانتو و مقنعه. بنده دبیر کل مجمع تشخیص پوشاک بهار پاییزه، زمستونه و پاییزه بانوان هستم. در حوزه چادر، حوزه مقنعه، حوزه مانتو، حوزه سارافون، حوزه پلیسه، ریزش، درشتش. عرض شود که حوزه علمیه قم، حوزه نفتی خلیج فارس. از ویژگی‌های مثبت این نمایشگاه اینه که همونطور که مشاهده می‌کنید ورود بانوان به اون ممنوعه و فقط آقایونن که میتونن اینجا چیکار کنن؟ بازدید کنن. همونطور که میبینید از وزیر گرفته تا امیر، از کبیر گرفته تا صغیر، سیبیل تا سیبیل برادران حضور دارن. البته درستش هم همینه ها، به لحاظ همه نظره این درستش همینه. اینجا همینجوری توپ پارچه گذاشتیم، برادران میتونن لباس مورد نظر خودشون انتخاب کنن، برای رعایت شونات به این لباسا اضافه کنن. پارچه هم هست، هر چقدر دلشون میخواد بهش میتونن چی اضافه کنن. یه بخش رقابتی هم داریم که البته خود بنده تو تعریف نباشه، خود بنده توش اول شدم، باقی برادران هم میتونن آزادانه توش شرکت کنن. تو رو خدا یکی منو ببره اون بالا، من باید برم اون بالا. پوشش برتر جمهوری اسلامی با تأسیس از نیلوفری، خفاشی، آستین کیمونویی و پلیسه ریز و درشت.
که اهل غصه